بسم الله الرحمن الرحیم. جنابی رکی میبینین شخصی ولسوال سیبی شکای است که به دست مقاومتگران افتاده است. این دیگه بعد از این خودشان حرف میزنن که چطور رویه و چیزی که شده است. همراهش ایجا قوما ایجا شستن. خودش تاریخی مثلا در تاریخ 1401 یا 7/11 به دست مقاومتگران افتاده است. ولسوال صاحب بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. ما یک سفری که داشتم از مرکز جار طرف شهر سبز دیگه آمدیم در ساحه چی نام داشتم نمیفهم شام نزدیک همین شهر سبز دیگه در یک کمیدی از مقاومتگران افتیدیم دیگه از پیشم فرارم کردیم. خب هر صورت دستگیر شدیم دیگه. خلاصه کلی گپی ما همی که در برابر ما هیچی خدا نخواسته به اعتنایی یا ای که ما را کام سرزنش کرده باشن یا کسی ما را لط کوب کرده باشه نکردن دیگه. من برای فیلم صحت سالم هستم، در بین نمی قومی درگک هستم دیگه. هیچی آسیبی برای ما رسیدگی نیست دیگه. هیچی بدی در حق من نکردن این مردم. خب سلامت باشی ولسوال صاحب. یعنی جمع قومایی هستند که در اینجا شیشتن شاهد باشن، خداوند شاهد باشه در روز آخرت. همگی شاهد باشن که ما ولسوال صاحب به خاطر که یک تاجیک است، به خاطر که یک آدم خوب است، مردم هم از پیشش راضی هستند، ما امی دقیقه رهاییش اعلان میکنم. بعد از این اسیر مقاومت نیست، به خانهش میتونه که برگرده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دیگر کسایی هم هستند که اسیری بچه هستند، اونا هم انشالله به زودترین فرصت آزاد خواهند شد.